خطاب به مولامون و صاحبمون حضرت بقیت الله ارواحنا فدا. ای سید ما، ای مولای ما اونچه باید بکنیم انجام میدیم، اونچه باید گفت هم گفتیم و خواهیم گفت. من جان ناقابلی دارم جسم ناقصی دارم، اندک آبرویی هم دارم که این را هم خود شما به ما دادید. همه اینها رو من کف دست گرفتم، در راه این انقلاب و در راه اسلام فدا خواهم کرد. بله اون نزدیک کرد. کرخه قدم به قدم شما حاضر عزیز. تمام این منطقه اینجا های خودی گسترش پیدا. یادتون از تمام اینجا اون عکسی که داریم تو سنگر که برشوزاز و اینا هستن شاید مثلا 100 متر از پل 200 متر می‌طرف. بله الان همین که داشتم میگفتم همون جا یادم بود. بله اون پلو کرخه کور بود. کرخه کور بود. کرخه کور بود. بله سمت اهواز بود. بله کرخه کور. رفتم تو خونه وضو گرفتم. مگر خدا حتی امکاناتی که بتونن تا اهواز هم خودشون برسن نداشته. همونجا آقا رفتن اونجا وضو گرفتن. دعا کردن. اینها هم نثار شما باشه. سید ما، مولای ما، دعا کن برای ما. صاحب ما تویی، صاحب این کشور تویی، صاحب این انقلاب تویی. پشتیبان ما شما هستید. ما این راه رو ادامه خواهیم داد، با قدرت هم ادامه خواهیم داد. در این راه ما رو با دعای خود، با حمایت خود، با توجه خود پشتیبانی بفرما. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر